ظرفایی که الان اینجا دارین مشاهده میکنید در واقع ظرفای سرامیکی هست که حالا میتونه به صورت ریخته‌گری آماده بشه و تو کوره میره پخته میشه و بعد ما برای نقاشی زیر لابی میتونیم ازش استفاده بکنیم. ظرفا میتونه حالا هم با گل باشه، با گل رس باشه که به صورت قرمز رنگ هستش، اخرایی رنگه، و هم به صورت سرامیک باشه که به شکل سفید ما در دسترس داریم. در روش سنتی به این شکل هستش که میان و روی خطوط رو با سوزن حالت سنجاق سنجاق میکنن و بعد به وسیله گرد زغال روی اون به اصطلاح طرح میکشن و کار منتقل میشه. ولی اگر که حالا نخوایم به روش سنتی کار بکنیم، شیوه دیگه به این شکل هستش که از کاغذ کربن استفاده بکنیم. حتما باید چربی گیری بشه کربنمون، یعنی کربن نو رو نمیتونیم برداریم، حتما باید به کاغذ بمالونیمش، اون چربیش گرفته بشه و کار رو فیکس بکنیم و با مداد منتقل بکنیم. کار میتونه حتی تا این حد کم رنگ هم اجرا بشه و بعد از اینکه کار منتقل شد دیگه میتونیم نقاشیمون رو شروع کنیم. فقط نکته‌ای که هستش برای کارهایی که انقدر حجم رنگشون بالاست و همینطور از کربن استفاده کردیم، حتما باید توی مرحله نقاشی پخت داخل کوره ما داشته باشیم. برای نقاشی زیر لابی ما احتیاج به رنگ‌های مخصوصی داریم که به شکل پودری هستن، اصطلاحاً استین بهشون میگیم، که اینها قابل حل در آب هستن. با حالا نسبت‌های مشخصی باید استینمون رو با پودر لابمون مخلوط بکنیم و مقداری ماده چسبنده، میتونه صمغ باشه یا چسب‌های مخصوص، و آب، اینا رو با هم دیگه ترکیب میکنیم. رنگی به ما میده که حالا این الان خشکه ولی وقتی آب قاطیش بشه کاملا یه رنگ رقیقی میشه، ولی باز هم کیفیت پودری رو داره و برای استفاده ازش بر حسب نوع کاری که میخوایم انجام بدیم که حالا آب رنگی باشه یا رنگ غلیظ‌تر و پوششی باشه، میزان آبمون رو باید تنظیم بکنیم. به همین شکل ما کل کار رو با استین های رنگی رنگ‌آمیزی کردیم. این کار چون که مقدار رنگ‌آمیزیش خیلی زیاد هست، حتما باید قبل از لاب یه دور پخته بشه، اصطلاحاً پخت تثبیت رنگ بهش میگن، از این جهت که رنگ ها ثابت بشن که وقتی که لاب روی کار اعمال میشه رنگ ها قاطی لاب نشن.
بعد از اینکه ما پخت تثبیت رنگ رو انجام دادیم، بعد میتونیم لعاب بزنیم. حالا بستگی به شیوه‌ای که هر کسی کار میکنه، ممکنه از لعاب قرقابی استفاده بکنه، ممکنه از لعابای براشینگ استفاده بکنه و بعد از اینکه کار لعاب خورد مجدد در کوره پخت کاملی روش باید انجام بشه تا حالا اون فعل و انفعالاتی که در لعاب باید رخ بده انجام بشه و در نهایت ما یک همچین کاری رو خواهیم داشت.